امشب در 24 توضیحات وزارت خارجه آمریکا درباره توافق دولت بایدن با جمهوری اسلامی. آنتونی بلینکن میگه سیاست آمریکا در قبال ایران تغییری نکرده و توافق فقط برای آوردن 5 آمریکایی به خانه است. تلاش‌های قطر به عنوان واسطه بین آمریکا و ایران. وزارت خارجه قطر میگه در این پرونده هم نقش موثری بازی کرده. پولیتیکو میگه رویکرد فعلی کاخ سفید یادآور دوران اوباما پیش از برجامه. به گفته فارن پالیسی اما همه راهبردها بجز تغییر حکومت در ایران موقتیه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر از محل تحسن اعضای خانواده شهاب دلیلی مقابل وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی، جایی که اظهارات سخنگوی این وزارتخانه درباره جزئیات آزادسازی زندانیان از ایران موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته. 5 روز بعد از اعلام خبر توافق با جمهوری اسلامی، وزارت خارجه آمریکا میگه سیاست این کشور در قبال ایران هیچ تغییری نکرده و این کشور همچنان استراتژی بازدارندگی، فشار و دیپلماسی رو دنبال میکنه. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا گفته توافق اخیر فقط برای آوردن 5 آمریکایی که در ایران به ناحق بازداشت شده بودند به خانه است. همکارم اردوان روزبه از سوی دیگر همین وزارتخانه اینجا در واشنگتن دی سی با ماست. اردوان، واکنش‌ها بسیار زیاد بوده در این چند روز گذشته. خب به نظر میرسه که خیلی برای همه مایه تعجب بوده که علیرغم همه رفت و آمدها و علیرغم سکوت وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا در قبال اتفاقاتی که افتاده و همچنین شاید به نوعی میشه گفتش شان در واقع درشتی کردن‌های جمهوری اسلامی که روزنامه خراسان اشاره به اون کرده بود در مورد دستگیری‌ها، کسی به نظرش نمیاد که با این سرعت مسئله آزاد شدن زندانیان مطرح بشه. اما موضوع خیلی مهمی که وجود داره در این روزها وقتی خبرها رو نگاه می‌کنید، اولین بحثی که به وجود میاد این هستش که آیا این عدد 6 میلیارد و این اتفاقاتی که افتاده، این روند برندش کدوم سمت هستش؟ بعضی از تحلیلگران باور دارن برنده تمام این اتفاقات فقط کسانی هستن که بعد از سالها از زندان جمهوری اسلامی دارن میان بیرون، افرادی که به ناحق دستگیر شدن، این 5 نفر. و نکته مهمتر این هستش که سازوکار موجود که مورد توجه حتی بعضی از کنگره در واقع اعضای کنگره هم قرار گرفته، به خصوص جمهوری‌خواه، اینه که سوال میشه که آیا این جمهوری اسلامی رو جری‌تر نخواهد کرد و راه رو باز نمی‌کنه بلکه جمهوری اسلامی دوباره افرادی رو اسیر کنه، بگیره و دوباره وارد معامله بشه. گویا که طرف آمریکایی داره ادعا میکنه که این پول‌ها فقط جاهای خرج خواهد شد که در محل تحریم‌ها نیستش، اما به هر حال این راه وجود داره. من ساعتی پیش همونجور که می‌دونیم آنتونی بلینکن در یک گفتگو حاضر شد و توضیحاتی در مورد این افراد داد. به خصوص نکته خیلی مهمی که مطرح شد، یه خبرنگار در ارتباط با شهاب دلیلی پرسید، اما آقای بلینکن باز هم حاضر نشد با صراحت راجع به آقای دلیلی صحبت میکنه. من فکر میکنم اگه بتونیم یه تیکه از صحبت‌های آقای بلینکن رو بشنویم خیلی خوبه. The 5 Americans who have been moved from prison to home detention and 5 امریکایی که از زندان به حبس خانگی منتقل شدند و ما انتظار داریم در هفته آینده به خانه بازگردند، افرادی هستند که مشخص شده بود به ناحق بازداشت شدند. ما به بررسی وضعیت سایر امریکایی‌ها در سراسر جهان که ممکنه بازداشت شده باشند همچنان ادامه می‌دهیم. من به خاطر حفظ حریم خصوصی افراد نمیتونم درباره موارد فردی صحبت کنم، اما میتونم بگم که به عنوان یک سیاست ما دائما در حال بررسی این هستیم که آیا یک فرد، چه شهروند امریکا چه دارنده اقامت دائمی امریکا که در کشور دیگری زندانی شده، به ناحق. بخشی از صحبت‌های آنتونی بلینکن بود، وزیر خارجه آمریکا، در واکنش به آزادسازی 5 شهروند آمریکایی از ایران. اردوان، اما خانواده آقای دلیلی اینجا بیرون وزارت خارجه آمریکا تحسن کردن، اعتراض دارن به نحوه رویکرد دولت به نه فقط پدر اونها بلکه مابقی کسانی که حالا الزاما شهروند ایالات متحده نیستن اما اقامت دائمی کشور رو داشتن و الان در زندان‌های جمهوری اسلامی هستند.
نکته‌ای که هست، ساعتی پیش با فرزند شهاب دلیلی صحبت می‌کردم، اشاره خیلی مهمی می‌کرد. میگه آقای بلینکن داره تاکید می‌کنه که به دلیل رعایت حریم خصوصی افراد اسمی نمیاره، اما نکته جالب اینه که تاکنون به طور مشخص کسی با خانواده دلیلی تماس نگرفته که اساساً از اونا بپرسه آیا میخوان حریم خصوصیشون رعایت بشه یا خیر. بزرگترین مشکلی که وجود داره این توجه خاص فقط روی 5 نفر فرداد، به دلیل اینکه افراد دیگر این وجود دارن. ما همین الان بحث آقای شارمهد رو داریم و میبینیم که همین شرایط در مورد ایشون هم هستش، همین شرایط در حال حاضر در مورد شهاب دلیلی که 7 سال در زندان‌های ایرانه و خانواده دلیلی در آمریکا به دفعات با وزارت خارجه ایالات متحده تماس گرفتن، صحبت کردن و درخواست دادن، بارها نامه‌نگاری کردن، اما وزارت خارجه به هر شکلی حاضر به پاسخگویی صریح در مورد اونا نبوده. خبر بعد اینکه ما هنوز اطلاعات دقیقی رو حاضر نیستش وزارت خارجه اعلام بکنه راجع به آقای دلیلی و افرادی مثل اون، اما خبر خوب این که به هر حال امروز آقای آنتونی بلینکن با صراحت رسما اعلام کرد که افرادی که دارنده گرین کارت هستن، یعنی کارت سبز آمریکا رو دارن و شهروند آمریکا هستن، در اصل حقوق برابری دارن و این میتونه خبر خوبی باشه برای اینکه در آینده ببینیم آیا اتفاقاتی که پیش رو هستش شامل حال کسانی خواهد شد که فقط شهروندی آمریکا رو ندارن، یعنی مثل کارت سبز دارن یا چیزهای از این دست تحت تاثیر قرار گرفتن. خانواده دلیلی بزرگترین مشکلی که باش روبرو هستن اینه که نمیدونن آیا دولت ایالات متحده آمریکا تصمیم داره حقوق این افراد رو رعایت بکنه یا نه. این هم در نظر بگیریم فرداد این خانواده 7 ساله که دور از فرض خانواده، در واقع دور از پدرشون دارن زندگی میکنن. کسی که بازنشسته کاپیتان کشتی، بازنشسته در کشتیرانی جمهوری اسلامی بوده و اساساً هیچ شغل دولتی و یا شغل خاصی هم در ایالات متحده نداشته و خیلی راحت مثل دیگر کسانی که اتهام مشابه داره، یعنی همکاری، که تازه در شرط ایشون تلاش برای همکاری با دولت متخاصم بوده، 10 سال زندان داره و در عمل پیش بینی میشه که با فشار موجود با همین ترتیب بره جلو، مگر اینکه دولت ایالات متحده آمریکا به صراحت قبول بکنه که حقوق این افراد رو در نظر بگیره. و ما امیدوار هستیم بعد از صحبت که امروز آقای بلینکن کرده و آنچه که ما میدونیم در روز جمعه معاون آقای بلینکن هم تماسی با داریان دلیلی داشته، به طور کلی فقط صحبت کرده، شکل این قضیه رو شفافتر بکنه تا این مسیر باز بشه برای حمایت از افرادی که اینچنین در حال حاضر در زندان‌های جمهوری اسلامی هستند. ممنونم از همکارم اردوان روزبه از داخل وزارت خارجه آمریکا همینجا در واشنگتن دی سی. بعد از تایید خبر توافق بین جمهوری اسلامی و آمریکا، وال استریت ژورنال گزارش داده ایران سرعت انباشت اورانیوم غنی‌سازی شده با درجه نزدیک به تسلیحاتیش رو کاهش داده. وال استریت ژورنال گفته این ممکنه بخشی از توافق بزرگتر برای احیای بخشی از برجام باشه، اما آقای بلینکن میگه هیچ توافقی درباره مسائل هسته‌ای با ایران وجود نداره و اون یک موضوع کاملا جداگانه است. President Biden's determination to assure that Iran never gets عزم رئیس جمهور بایدن برای اطمینان از اینکه ایران هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه شکست ناپذیره. هیچ توافقی بین ما و ایران درباره مسائل هسته‌ای وجود نداره. توافقی که ما برای بازگرداندن کسانی که در ایران به ناحق بازداشت شده‌اند دنبال می‌کنیم، موضوعی کاملا جداگانه است که می‌خواهیم به نتیجه موفقیت‌آمیز خود برسه و چیزی که من روی آن متمرکز هستم. علی واعظ مدیر گروه ایران در پروژه بین‌المللی بحران در واشنگتن با ماست. آقای واعظ، زمزمه‌ها زیاد هست این ور و آنور که این توافق الزاماً فقط در مورد آزادسازی شهروندان آمریکایی در ایران و آزادسازی پول‌های بلوکه شده ایران نبوده، ممکنه زوایای دیگری هم داشته باشه، از جمله برنامه هسته ایران و از جمله برنامه موشکی ایران که می‌دونیم داریم به پایان قطعنامه شورای امنیت نزدیک میشیم. چقدر به نظرتون اینها ممکنه واقعیت داشته باشه؟ ببینید، به هر حال گزارش‌ها و گمانه‌زنی‌های زیادی بوده در این مورد که در موازات گفتگوها برای آزادی زندانی‌ها، گفتگوهایی در مورد تنش زدایی هم صورت گرفته در عمان به صورت غیر مستقیم بین ایران و آمریکا و خب تا حدی میشه نتیجه این رو روی زمین دید، یعنی اینکه از اسفند ماه گذشته هیچ حمله‌ای نسبت به نیروهای آمریکایی در عراق و سوریه صورت نگرفته
یا به عنوان مثال گزارش وال استریت ژورنال که شما اشاره کردید و حالا گزارش دبیرکل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که تا حدود 2 هفته دیگه منتشر خواهد شد احتمالاً نشان خواهد داد که انباشت 60% مواد غنی شده در ایران رشد چندانی شاید نداشته و این خب نشان دهنده این هست که دو طرف سعی کردن لااقل تا حدی تنش‌ها رو کنترل کنن. این به معنای این نیست که به یک توافق جدیدی دست پیدا خواهند کرد یا بین الان تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا اصولاً امکان توافق وجود داره. چون ببینید از لحاظ آمریکا به هر حال هزینه سیاسی این کار در سال انتخابات به گمان من برای دولت بایدن قابل پذیرش نخواهد بود و از طرف ایران هم از دست دادن اهرم‌های مذاکراتی بدون دانستن اینکه رئیس جمهور بعدی آمریکا که خواهد بود شاید از لحاظ راهبردی چندان منطقی به نظر نیاد. اینه که من حتی اگر مذاکرات شروع بشه در چند ماه آینده بعید میدونم که اصولا توافقی در کار باشه. در مورد خود توافق هم انتقادها زیاد هست، به خصوص در سمت جمهوری خواهان بعضی از دموکرات‌ها هم انتقاد کردن و بسیاری طبیعتاً از فعالان سیاسی ایرانی که این عملاً این امتیاز رو به جمهوری اسلامی میده که خیلی خب من هر دفعه اگر شهروندان آمریکایی رو بازداشت بکنم میتونم انتظار داشته باشم که پولهای بیشتری دریافت بکنم. در مورد اینکه این پولها هم در مورد غذا و دارو و مسائل انسان دوستانه استفاده میشه بسیار میگن خب به هر حال حرف از یک دولت داریم میزنیم با منابع سرشار درآمدی، همین که بتونه 6-7 میلیارد دلار از دارایی‌هاش رو دیگه نگران این نباشه که صرف دارو و غذا بکنه، این فرصت براش پیش میاد که منابع مالی دیگرش رو خرج هزینه‌هایی بکنه که اتفاقاً ایالات متحده و متحدانش نگران اقدامات ایران در این باره هستند. و اجازه بدید من در 2 بخش پاسخ بدم. یکی این که اولا از لحاظ منابع مالی دولت آمریکا، وزارت خزانه‌داری ماها وقت صرف کردن برای اینکه مکانیزمی رو بتونن تهیه بکنن که با اطمینان بالا میتونن مطمئن باشن که پولهایی که در بانک در قطر خواهد بود فقط برای سفارش مواد غذایی و دارویی میتونه مورد استفاده قرار بگیره و این دقیقاً عین مکانیزمی هست که دولت ترامپ در سوئیس ایجاد کرد، دقیقاً به همین منظور، برای اینکه بانک‌ها مردد بودن بدون یک چنین مکانیزمی غذا و دارو رو در اختیار ایران بگذارن. بنابراین واقعاً دشوار هست درک انتقاد جمهوری خواهان، جز اینکه بخوان به صورت قطع بگن که غذا و دارو هم تحریم هست که خب این برخلاف قوانین فعلی تحریمی هست که خود کنگره آمریکا ایجاد کرده و اگر واقعاً به دنبال این هستن ولی همین که این پول‌ها در پول‌های کره جنوبی بلوک شده بود، آیا در خود مکانیزم تحریمی نبود؟ یعنی خود بلوک شدن این پول‌ها دلیلش چه بود در مرحله اول؟ به هیچ وجه. ببینید اولا این تنها به علت ترس بانک‌های کره جنوبی از احتمال تحریم توسط آمریکا بود، وگرنه از لحاظ قانون آمریکا کره جنوبی باید این پول رو در اختیار ایران برای خرید غذا و دارو میگذاشت، همینطور که امروز بدون هیچ مابعضایی بخشی از پول‌هایی که در هند هستن به عنوان مثال رو ایران میتونه استفاده کنه برای خرید چای یا برنج، کسی هم صداش در نمیاد. ولی این پول‌ها رو در واقع دولت آمریکا تونست ازش استفاده بکنه برای اینکه بتونه گروگان‌ها رو آزاد بکنه. بخش دومی که مهم هست بهش توجه بشه این هست که ببینید تمام دولت‌های آمریکا از ابتدای انقلاب تا کنون دست به چنین معامله‌هایی زدن. از سمبل جمهوری خواهان که به هر حال تلویزیون شما به نظر میاد خیلی بهشون نزدیک است که آقای ریگان باشه که وارد در واقع معامله‌ای شد که سلاح در اختیار جمهوری اسلامی قرار داد در ازای آزادی گروگان‌های آمریکایی در لبنان و تا موارد بسیار دیگری که تمام دولت‌ها در آمریکا در این 40 سال این کارو کردن. این مشکل اصلی هست که با رژیم جمهوری اسلامی وجود داره و راهکارش این نیست که ما بخوایم آمریکایی‌ها رو پشت سر بگذاریم و اینها رو در زندان‌های ایران رها بکنیم و فقط به علت اینکه چنین توافقاتی صورت نگیره که نکنه ایران بتونه ازش استفاده بکنه. در نظر هم بگیرید در دولت ترامپ هم که همچین توافق مبادله زندانی صورت گرفت که در ازاش جمهوری خواهان معتقدن که پولی به جمهوری اسلامی داده نشد، اولا بلافاصله بعد از اون توافق ایران 2 آمریکایی دیگر رو که الان جزء این بسته توافقی هستن زندانی کرد و حتی قبلش
دو آمریکایی دیگر رو هم در طول دوره زمانداری آقای ترامپ زندانی کرده بودن که دولت ترامپ اونها رو رها کرد، یعنی آقای شرقی و آقای تاهباز رو دولت ترامپ خارج نکرد از آمریکا، فقط آمریکایی هایی که ایرانی تبار نبودن رو خارج کرد. بنابراین و بعدم ببینید الان دولت‌های اروپایی، دولت انگلیس دقیقاً همچین توافقی انجام داده، دولت‌های اروپایی دیگه چنین توافقاتی انجام دادن. این هست که من فکر می‌کنم به این موضوع باید به عنوان یک مسئله انسانی بیش از هر مسئله دیگه‌ای نگاه کرد. خیلی کوتاه اشاره بکنم چون به نزدیکی جمهوری خانه اشاره کردی، شاید تا اندازه قابل درک باشه، برای اینکه دموکرات‌ها خیلی با رسانه‌های فارسی زبانی روسا حرف نمیزنن، طبیعی هم هست تا اندازه، برای اینکه اونها در قدرت هستن. احتمالاً اگر یک دولت جمهوری خاص در قدرت بود، دموکرات‌ها بیشتر با ما صحبت می‌کردن. اما برگردیم به خود بحث. اگر اشتباه نکنم دیروز بود یا پریشب که در برنامه اندرو میچل در MSNBC شما گفتید که اتفاقاً این جمهوری اسلامی هست که داره پول آزادسازی شهروندان آمریکایی رو میده. چقدر به نظرتون چنین اظهاراتی درست هست در مورد اینکه جمهوری اسلامی که داره پول آزادسازی آمریکایی‌ها رو میده؟ ببینید آقای فرهاد، من مجددا اینجا برای اینکه خبرنگار شما در کنگره که شاید حتی استفاده از کلمه خبرنگار چندان مناسب نباشه در مورد ایشون، شاید کارگزار حزب جمهوری خواه یا ترامپیستا بشه در واقع توصیف بهتری باشه، ایشون کلمات من رو منحرف کردن دیروز. من در برنامه خانم اندریا میچل در MSNBC گفتم که آمریکا نیست که داره پول میده برای آزادی گروگان‌های ایرانی، برای اینکه این پول آمریکا نیست، این پول ایران هست. و ایشون کلمات من منحرف کردن که من گفتم این پول متعلق به جمهوری اسلامی است. ببینید واقعیت این هست که این پول که از حساب‌های مالیات دهنده‌های آمریکایی نرفته، که این پول ایران هست که الان پرداخت شده برای خرید مواد دارویی و غذا برای مردم ایران با نظارت دولت آمریکا. این که پولی نبوده که از جیب دولت و خزانه دولت آمریکا پرداخت شده باشه. این یک امر بدیهی و کاملا مشخص است و معمولاً باجخواهی رو وقتی که گروگان کسی بگه که این پول مالیات دهنده های، فکر نکنم کسی مدعی باشه که این پول مالیات دهنده های آمریکا است. اون چه که بسیاری به گمانم بهش اعتراض دارن اینه که بسیار خوب این پول مربوط به خود خزانه دولت ایران هست، اما ایران در این دهه‌های گذشته نشون داده به کرات که برای آزادسازی پول‌هاش که بعضی اوقات پول‌های خودش هم هست، شهروندان دیگر رو بدون توجیه قضایی روشن عملاً به گروگان میگیره. بعد ببینید شکی در این نیست که اقدام جمهوری اسلامی در گروگانگیری یک اقدام شنی و غیر قابل قبول هست و این دیپلماسی گروگانگیری اصولاً بدون شک مردود کاملا. ولی خب گزینه چی هست برای دولت آمریکا یا دولت‌های دیگه‌ای که به دنبال آزادی شهروندانشون هستن؟ ببینید دولت کره در واقع جمهوری اسلامی از دولت کره شکایت کرده بود به دادگاه‌های بین‌المللی و نهایتاً به احتمال زیاد به علت اینکه همونطور که عرض کردم خدمتتون طبق قوانین آمریکا بانک‌های کره باید اجازه میدادن که ایران از این منابع استفاده کنه برای اقلام بشردوستانه، نهایتاً احتمالاً در دادگاه بین‌المللی تجاری International Court of Commerce برنده میشد و مجبور میشد کره جنوبی که این پول‌ها رو در اختیار ایران قرار بده بدون هیچ مابعضایی. حالا دولت آمریکا از این فرصت استفاده کرده و شهروندای خودش رو داره به کشور برمیگردونه. من فکر می‌کنم به جای اینکه این موضوع رو تبدیل به یک موضوع حزبی و دعواهای سیاسی کنیم، باید بهش به عنوان یک موضوع بشردوستانه نگاه کنیم و سعی کنیم که ایرانی‌های دیگه‌ای که الان شما با خانواده یکیشون هستید رو هم بتونیم از شر این زندان‌های جمهوری اسلامی راحت بکنیم. ممنونم از شما علی واعظ، مدیر پروژه بین‌المللی بحران از واشنگتن دی سی با ما. از محل تحسن اعضای خانواده شهاب دلیلی مقابل وزارت خارجه آمریکا با شما هستیم، جایی که اظهارات سخنگوی وزارتخانه درباره جزئیات آزادسازی زندانیان از ایران موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشت. آنتونی بلینکن همینطور در مورد نحوه دسترسی به 6 میلیارد دلار دارایی ایران گفته جمهوری اسلامی دسترسی مستقیم به این پول نخواهد داشت و این آزادسازی کنترل شده خواهد بود.
The dollars that are being made available, that is Iranian funds that are being made now available to دلارهایی که در دسترس ایران قرار میگیره دارایی این کشوره که حالا در اختیار ایران قرار گرفته. این آزادسازی در واقع راهی برای تسهیل استفاده از این پول صرفاً برای اهداف بشردوستانه و به روشی کاملاً کنترل شده است. برای اهدافی که از روز اول از تحریم‌های ما معاف شده بودند. ایران دسترسی مستقیم به این پول نخواهد داشت و امریکا نظارت و کنترل قابل توجهی بر اون خواهد داشت. بهنام بن طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها، اینجا در روبروی وزارت خارجه آمریکا با ماست. آقای بن طالبلو، واکنش‌ها زیاد بوده به نحوه برخورد وزارت خارجه آمریکا با شهروندان دیگری که در ایران در بازداشت هستن، ولی خب حالا شهروند ایالات متحده نیستن، اقامت دائم داشتن یا کارت سبز داشتن. چطور می‌بینید؟ به نظرتون دارن رها می‌کنن اونها رو؟ چون در مورد آقای شارمخت میگن که شهروند آلمان هست، دولت آلمان بعد بره دنبالش. در مورد آقای دلیلی هم میگن که هنوز مشخص نیستش که آیا او به غلط بازداشت شده باشه یا نه. مرسی از دعوتتون. متاسفانه مثل اینکه دولت آمریکا یعنی وزارت خارجه الان داره اینا رو رها میکنه یا طبقه بندی میکنه نوع گروگان هایی که یا شهروندی آمریکایی رو دارن یا تابعیت آمریکایی دارن یا رزیدنت آمریکان یا به قول معروف کارت سبز آمریکایی دارن طبقه بندی میکنن. ولی متاسفانه به نظر من این طبقه بندی حاصل اصلیش اینه که رها کردن اوناست، طولانی کردن زمانشون در زندان اوین و یادمون نره تمام گروگان‌ها تابعیتشون اصل و نسبشون اصلاً مهم نیست. جمهوری اسلامی در این 40 و اندی سالی که وجود داشته 40 و اندی سالی که داره گروگان میگیره به خاطر اینکه سود داشته و دولت‌های خارجه مخصوصاً دولت‌هایی که شهروندای دو تابعیتی دارن بایستی اینو بدونن و بر علیه این روند گروگانگیری جمهوری اسلامی کار کنن که متاسفانه به این روندی که الان ما از وزارت خارجه دیدیم که هم پول میخوان بدن که هم تبادل سیاسی هم میخوان روی اونم بکنن باعث میشه که خانواده‌های دیگه گیر دام جمهوری اسلامی و سیاست گروگانگیریش بیافتن. حالا بحث اخلاقیش به کنار، اتفاقا ما در کنگره اتفاقا یک لایحه داریم، لایحه لوینسون که از دولت میخواد که چه شهروند چه مقیم دائم ایالات متحده رو برابر در مقابل شرایط اینچنینی در ایران ازشون محافظت کنه. بر همین من حس شیشم میگه که این نقض اون قرارداد، نقض اون قانونه و مهمتر اون موضوع اخلاقیه که اگه ما میگیم به اصطلاح don't leave any American behind، ما باید پشت این حرف واقعا بایستیم. چقدر فکر میکنید که با توجه به انتقاداتی که الان وجود داره آقای بایدن میتونه جشن کوچکی بگیره برای این توافقی که به دست آورده؟ خب طبیعتاً هر کسی که خانواده داشت، اعضای خانواده داشت، دوست، رفیق، آشنا داشت که گروگان بود در ایران، تابعیتیش هم دوباره به کنار، اونا خوشحال میشن خانوادهشون برگردن پیش خودشون تو آمریکا. ولی مشکل اینه که روند مذاکرات، نوع گره کردن موضوع هسته‌ای با پول بلوکه شده، با موضوع گروگان‌ها باعث میشه که در نهایت اون خوشحالی کوچیکی که دولت بایدن به کنار اون خانواده‌ها دارن، اون خوشحالی کوچیکی خنثی میشه. چرا خنثی میشه؟ خنثی میشه به خاطر اینکه اعضای خانواده ایرانی که بروبیای زیادی دارن، فک، فامیل، دوست، آشنا، کار، همکار، رفیق، هر کسی که برو بیاد دوباره میتونه تو این دام بیفته و واقعا حس شیشم میگه که این خوشحالی کوچیک تبدیل میشه به یه اعضای کلان. الان خیلی ها که طرفدار دولت هستن از جمله اعضای کابینه دارن میگن که اتفاقا این توافق بسیار خوبی بود، برخلاف آنچه که جمهوری خواهان و مخالفان بایدن دارن میگن. اتفاقا این پول مالیات دهنده‌های آمریکایی نیست. همین پیش پای شما اتفاقا با علی واعظ از گروه بین‌المللی بحران داشتن صحبت میکردن و او هم میگفتش که این پول خود ایران هست، پولهایی هستش که بانک‌های کره جنوبی به خاطر نگرانی از اقدامات ایالات متحده آمریکا بلوک کرده بودن و آمریکا بدون اینکه $1 از پول مالیات دهنده‌هاش رو بده داره 5 تا از شهرونداش رو برمیگردونه. چرا این توافق خوبی نیست پس؟ خب طبیعتاً اونایی که طرفدار برجام هستن، طرفدار لغو فشار کلان یا فشار حد اکثری روی ایران هستن، از نوع این توافق و از نوع این روند خوشحالی میکنن و حس خوشایند میکنن. ولی الان مشکلی که ما داریم اینه که مدل تبادل زندانیانی که در دوره ترامپ دیدیم که دوتا مقابل دوتا بود، یعنی دوتا شهروند ایرانی که در آمریکا به اصطلاح پراسیکیوت شده بودن، زندان هم داشتن، ترم زندانیشون هم داشت به انتها میرسید. تبادل زندانی تنها راه
حل این موضوع. اون راه حل هم واقعا بدون عیب و ایرادی نیست، چون تو ایران ما زندانی رسمی نداریم. در ایران ما گروگان داریم. در آمریکا آدمایی داریم که مجرمن، در دادگاه ترای شدن و دارن این سنتنسشون رو به انتها میرسونن. این تنها راهی که به اصطلاح آدم میتونه یک معامله‌ای بکنه، یه مذاکره‌ای بکنه که زندانیان سیاسی به اصطلاح هاستجا رو، گروگانا رو از ایران برگردونه. هر $1 باشه، مال جمهوری اسلامی باشه، مال دولت عراق باشه، مال جمهوری اسلامی بلوکه در خاک عراق باشه، مال جمهوری اسلامی در باشه ولی بلوکه شده در کره جنوبی یا کره شمالی یا هر جای این دنیا، اینی که خب دوباره پول جمهوری اسلامی داره برمیگرده به جمهوری اسلامی. ما دیدیم با این همه سال با پول نفت ملت جمهوری اسلامی چیکار کرد. گروگان بیشتر گرفت، برنامه هسته‌ایش رو افزایش داد، دستگاه سرکوبش رو افزایش داد. مشکل نیست که نه فقط از پول شهروندان آمریکا نیست، مشکل اینه که جمهوری اسلامی اصلا دولت لایقی نیست که با این پول کار بهتری واسه اون یه بحث دیگه است. اون بحث تغییر رژیم هست احیانا یا فشار اقتصادی بر ایران هست، اما از نظر اینا ربط دارن. شکر میره کلمت، ولی اینا با هم دیگه ربط دارن. نمیتونه آدم یه سری موضوعا رو گره بده ولی یه سری ابزارا رو به هم دیگه گره نده. نه میفهمم، ولی فرض کنید من شما آنتونی بلینکن هستیم و میدونیم که 5 شهروند آمریکایی بعضیشون برای مدت‌های طولانی در داخل زندان‌های ایران در شرایط بسیار بدی هستند. بالاخره یک اهرمی شما باید استفاده بکنید برای آزادسازی اونها و اهرم‌های زیادی هم با ایران نیست. روابط دیپلماتیک که ایران و آمریکا ندارن. تنها ابزاری که میمونه اینه که پول‌های بلوکه شده خودشون رو به خودشون پس بدید که حداقل این شهروندان آزاد کنن. اینطور نیست؟ متاسفانه نه، اینطور نیست. یعنی من درک می‌کنم چرا یه سری فکر می‌کنن که چون پول ایران رو دوباره به ایران برگردیم خب هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. ولی این دلار که در 40 اندی سال ابزاری از شهروندان خودش، ابزاری از شهروندان دو تابعیتی استفاده کرده برای استخراج منابع بلوکه شده، برای استخراج منابع دیگه، خب این روند ادامه داره دیگه. این روند دوباره استفاده میشه و دوباره خب از یه پول باید بپریم به یه پول دیگه. پول بلوکه ایران در هند شی، پول بلوکه ایران در ژاپن شی و غیره و امثالهم و دوباره اینجوری ادامه داره. سیاست من، یعنی راه حل من، یعنی پیشنهاد من الان اینه که یک کمپین پابلیک ریلیشن، یعنی کمپین میدیایی جهانی باید باشه. هر کشوری که شهروند خالص یا شهروند دو تابعیتی داره که گروگانه، باید بیاد اسمای این افراد رو اعلام کنه. ما الان نمیدونیم دقیقاً 4 تا آدم موندن که تابعیتی فرانسوی دارن، 6 تا بودن، 7 تا بودن، 3 تا که برگشتن. این چرا یه رازی باید باشه؟ دولت آمریکا باید به عنوان رهبر این کمپین اسم این افراد رو اعلام کنه و با یه سیاست همخوانی بین جامعه اروپایی و جامعه آمریکایی فشار اعلام کنن علیه جمهوری اسلامی، همزمان با تحریم و همزمان با اعلام آمادگی برای یه سری تبادل زندانیانی که در آمریکا هستن که شهروندی ایرانی رو دارن. ممنونم از شما. بهنام بن طالبرو از بنیاد دفاع از دموکراسی اینجا روبروی وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید از محل تحصن اعضای خانواده شهاب دلیلی در روبروی وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی. پوشش ویژه ما طی دقایق پیش رو هم ادامه خواهد داشت. با بهنام بن طالبرو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی ها صحبت می‌کردم. میدونید که 4-5 روزی هستش از توافق ایران و ایالات متحده برای آزادی 5 نفر از شهروندان آمریکایی در ایران گذشته، اما هنوز جزئیاتی در مورد 2 نفر از اونها نمیدونیم. اسم 3 نفرشون که قبلا بیان شده بود رو میدونیم، 2 نفر دیگه هنوز مشخص نیست. گفته میشه یکی از اونها یک زن هست. همینطور میدونید که تعداد زیادی از شهروندان دیگری هستند، نه فقط مربوط به ایالات متحده، مربوط به بسیاری از کشورهای غربی دیگر که در ایران بازداشت هستند. بعضی از اونها الزاما شهروندی اون کشورها رو ندارن، مثل خود آقای دلیلی، مثل آقای شارمهد که هر دو ساکن ایالات متحده آمریکا بودند. در مورد آقای دلیلی میدونیم که کارت سبز داشته، آقای شارمهد هم اجازه اقامت در ایالات متحده داشته، اما دولت آمریکا تا اینجای کار دست کم وزارت خارجه در مورد آقای شارمهد گفته که او شهروند آلمان هست و موضوع رو به متحدان آلمانی فعلا مرتبط دونسته و در مورد آقای دلیلی هم سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته که هنوز مشخص نیستش که آیا بازداشت او به غلط بوده یا نه. بیننده پوشش ویژه ما هستید از وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی و محل تحصن
اعضای خانواده آقای دلیلی. پسر آقای دلیلی همینجا در این محل تحصن به من پیوسته. آقای دلیلی، دیشب درست بعد از سخنگوی وزارت خارجه آمریکا با شما صحبت کوتاهی داشتم. الان که یک روز گذشته دیدم مادرتون هم با شبکه ما صحبتی داشت و ایشون میگفت که اگر ایالات متحده آمریکا، اگر وزارت خارجه آمریکا فکر میکنه که بازداشت او الزاما غلط نبوده، اتفاقا الان باید تعهد بیشتری نشون بده برای بازگشت او به آمریکا. ببینید اینجوری که من فکر می‌کنم دو حالت داره. یا اینا نظرشون اینه که غلط بوده یا غلط نبوده. اگه بازداشت غلط بوده پس ایشون میشه مثل بقیه هاستج ها میشه، یعنی در واقع باید یه دزیگنیشن ناحق بودن بازداشت رو بهش بدن، رسمی بکنن اون دزیگنیشن رو و بیارنش خونه. اگر میگن که ناحق نبوده، خب جرم هست همکاری با آمریکا، اتهام هست همکاری با آمریکا. اگه اینا میگن که اون بازداشت ناحق نبوده، پس یعنی دارن میگن پدر من با آمریکا همکاری کرده، پس بیارنش خونه اگه با آمریکا همکاری کرده. همین رو گفتید به مقامات وزارت خارجه، چه میگن؟ من این رو فرصت نکردم مقامات وزارت خارجه بدم، به خاطر اینکه از بعد از اون صحبت‌های آقای پاتل دیروز من رابطه‌ای نداشتم با وزارت امور خارجه، نتونستم به هیچ کس دسترسی پیدا کنم. من ایمیل زدم، تلفن زدم، اومدم اینجا نشستم، ولی نتونستم صحبتامو به گوش کسی برسونم. یکم هم عجیب هستش که بعد از نزدیک به 7 سال اگر اشتباه نکنم هنوز وزارت خارجه به این ارزیابی نرسیده که بالاخره پدر شما به درستی یا به غلط بازداشت شده در ایران. چطور می‌بینید اینو که 7 سال باید طول بکشه برای این وزارتخانه تا به یه ارزیابی برسه که هنوزم نرسیده؟ بله. خب از این 7 سال به نظر من باید اینجوری بگیم که 7 سال و 4 ماه اوباما، 4 سال ترامپ و الان 3 سال اندی دولت آقای بایدن. بنابراین این عوض شده این وسط، ولی به هر حال چه اون دپارتمان استیت آقای ترامپ که 4 سال بوده، چه دپارتمان استیت آقای بایدن که الان 3 سال اندی هست، 2 سال اندی هست، معذرت میخوام، این فرصت رو داشتن که این کارو بکنن در ظرف 2 سال و نیم و به نظر من هیچ کدوم از اینها نباید انقدر طول بکشه، به خاطر اینکه الان از بین هاستج هایی که دارن در واقع آزاد میشن، از بین زندانیایی که دارن آزاد میشن، حداقل 2 تاشون هستن که به مدت چندین ماه فقط در زندان اوین بودن، به سال نمیرسه مدتشون. بنابراین یعنی اینا نشون دادن که توانایی اینو دارن که به این بررسیشون رو خاتمه بدن و به نتیجه برسونن در عرض چندین ماه. گمان میکنم بالاخره در این 7 سال خورده، چه در اون اواخر دوران اوباما، چه در دوران ترامپ و الان هم در دوران آقای بایدن، احتمالاً گفتگوهایی داشتید با دولت و وزارت خارجه در مورد وضعیت پدرتون. آیا این رویکردی رو که الان میبینیم در گذشته بوده یا حرفای دیگری بهتون میزدن؟ رویکرد تقریبا همین بوده. ما هیچ وقت نتونستیم در واقع علت اینو بفهمیم که برای چی هنوز دزیگنیشن wrongfully detained یا به ناحق دستگیر شدن در واقع رسمی نشده. هیچ وقت هیچ کس توضیحی ما نداد که اون علت چی بوده، اون دلیل چی بوده. از لحاظ در واقع همدردی نشون دادن و ساپورت نشون دادن، به نظر من هر دو ادمنستریشن در یه حد بودن. صحبت‌هایی که انجام می‌شده معمولاً صحبت‌هایی بوده که سعی کنن مثلا ما رو آروم نگه دارن، بگن ما به فکر شما هستیم، ما به یاد شما هستیم، بدون اینکه واقعاً چیزی ما بدن. یه تفاوتی هست این که من به یاد شما باشم تا برای شما اقدامی بکنم. آیا در این مدت حرف از این بود که ما داریم اقدامی هم می‌کنیم؟ فکر می‌کنم در یک تماس ویدیویی شاید 1 سال و نیم 2 سال پیش مطرح کردن که ما در مذاکراتی که با ایران داریم اسم پدر شما رو بردیم، اما ایرانی‌ها سرسختانه مقاومت میکنن زمانی که از پدر شما میاد. این چیزی بود که من شنیدم و به نظر میرسه که من اینو گفتم، من اینو در اولین مصاحبه‌ام با شبکه شما هم گفته بودم، به نظر میرسه که دولت آمریکا اون سرسختی رو که میبینه در مورد پدر من دیگه میگه خب اوکی، پس موو آن کنیم ویت دیل و اشکال نداره که شما سرسختی، ما ول میکنیم قضیه. که انصافا فقط پدر شما نیست، به نظر میاد در مورد ما بقیه هم همین روی کرد. کسانی که شهروند آمریکا نبودن با خود پدر در تماس هستید؟ روحیه‌اش چطوره؟ چه میگه؟ من با پدرم آخرین باری که تماس داشتم دیروز صبح بوده، یک تماس تلفنی کوتاه مثلا 4-5 دقیقه‌ای و پدر من آدمیه که خیلی روحیه خودشو هر چی هم که باشه خوب نشون میده. وقتی زنگ میزنه به خانواده‌اش همیشه سعی میکنه اون در واقع سبب این نباشه که ما ناراحت‌تر از اینی که هستیم بشیم. از این لحاظ شخصیت خیلی قوی داره و ازش پرسیدم که خب با اعتصاب چه کار میکنید؟ گفت من حالم خوبه، نگران من نباش. اون از حال من پرسید که منم بهش گفتم که چطورم و همین. بیشتر صحبت این پدر و پسر حال هم دیگه رو بپرسن، وگرنه صحبت در مورد مسائل دیگه ما نکرد. حالا دولت آمریکا به کنار، آیا پدرتون وکیلی داره با مقامات قضایی در ایران در تماس هست یا هستید؟ اونها چه میگن؟
والا آخرین اخباری که من راجع به وکیلشون دارم این بود که این آقای وکیل خودشون تحت تعقیبن، یعنی خودشون با دولت ایران دچار مشکل دیگه ای شدن که فکر می‌کنم مشکل سیاسی بود و دیگه بعد از اون من خبری ندارم. این رو خیلی وقت من اصلا در واقع اون وکیل رو جزو محاسبات خودم نمیدونم، با اینکه یعنی ایشون تلاش خودشونو کردن. منظورم این نیست که حرف منفی راجع به ایشون بزنم. در مورد مذاکرات ما با مذاکرات که نه، در واقع مذاکراتی که نمیشه گفت، صحبت هایی که اگه کرده باشیم با دولت ایران در مورد این بوده که آیا مثلا میشه به ایشون اون آزادی زودتر از 10 سال رو بدیم، به خاطر اینکه ایشون زندانی خوشرفتاری بودن، زندانی بودن که هیچ وقت دردسری درست نکردن. ما به انگلیسی بهش میگیم release on good behavior. یه همچین چیزی ممکنه و تا حالا به نظر میرسه که جواب ها منفی بوده. تا حالا ما موفق نشدیم همچین چیزی بگیریم. بنابراین با اون حکم 10 سال الان عملاً 3 سال دیگه از حکم پدرتون باقی مونده. 2 سال و 8 ماه تقریبا. بله. امیدوارم که خیلی زودتر از این 2 سال و 8 ماه آزاد بشه. ممنونم از شما. آدریان دلیلی، فرزند شهاب دلیلی، اینجا روبروی وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید از محل تحصن اعضای خانواده دلیلی روبروی وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. اگر برگردیم به خبر اول برنامه، میدونید که چند روز بعد از توافق ایالات متحده آمریکا و ایران در مورد آزادسازی 5 نفر از شهروندان این کشور در ایران، حالا زمزمه‌هایی در مورد سرنوشت مابقی کسانی که در ایالات متحده اقامت دائم داشتن از جمله جمشید شارمت و همینطور شهاب دلیلی وجود داره. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا دیروز صحبت از این کرد که در مورد پرونده آقای شارمت این موضوع متوجه دولت آلمان هست، چون ایشون شهروند آلمانی هست، و در مورد آقای دلیلی هم گفتن که تحقیقات و بررسی ها همچنان ادامه داره، اما هنوز همونطور که پسر ایشون هم چند لحظه پیش گفت، وضعیت ایشون به عنوان کسی که به غلط در ایران بازداشت شده باشه توسط وزارت خارجه آمریکا شناسایی نمیشه و از این رو نمیتونن پرونده او رو مانند شهروندان آمریکایی دیگر مورد بررسی قرار بدن. از روبروی وزارت خارجه آمریکا با شما هستیم. بیننده پوشش ویژه ما هستید از تحصن اعضای خانواده آقای دلیلی اینجا در روبروی وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. من ارتباطم با دفترمون در مرکز واشنگتن قطع شده، بنابراین نمیبینم که آیتم بعدی چه هست. اگر همکارانم بتونم بهم بگن میتونیم بریم رو بخش بعدی. فکر میکنم یک فایل صوتی داریم که میتونیم بشنویم با هم. آقای شارمت شهروند آلمانه و ما صحبت درباره وضعیت او رو به همکارانمون در آلمان واگذار می‌کنیم. اونچه که من میتونم بگم اینه که رفتار رژیم ایران با آقای شارمت محکومه. او بعد از یک روند حقوقی در ایران که ازش به عنوان یک محاکمه ساختگی به شدت انتقاد شده به اعدام محکوم شده و ما این نوع رفتار رو با شدیدترین الفاظ محکوم می‌کنیم. همکارم راضی دانشم که در چند روز گذشته خبرهای مربوط به گروگان‌های آمریکایی رو از نزدیک دنبال کرده، اینجا با ماست. واکنش‌ها زیاد بوده. راضیه، چه میگن مقامات وزارت خارجه؟ چندین گزارش منتشر شده در این چند روز اخیر. یکی از این گزارش‌ها مربوط به فارین پالیسیه. فارین پالیسی در این گزارش تحلیلی میگه که خب الان دولت بایدن با چالش‌های زیادی مواجهه. از یک طرف جنگ روسیه و اوکراین، از طرفی مسائل چین و مسائل دیگه، مسائل مربوط به اونه، و از طرف دیگه کمپاین انتخاباتی ریاست جمهوری. حالا مسئله بحران هسته‌ای ایران یکی از موضوعاتیه که واقعاً بایدن نمیخواد در این زمان فصل سیاسی انتخابات واردش بشه. از نظر دیوید میلر، نویسنده این گزارش در فارین پالیسی، میگه بازی هوشمندانه خواهد بود اگر بایدن بتونه بحران هسته‌ای ایران رو در خاورمیانه مدیریت کنه و اون رو حداقل معلق نگه داره تا زمان بعد از انتخابات ریاست جمهوری. شاید اون زمان گزینه‌های بیشتری رو برای مقابله با این بحران هسته‌ای در خاورمیانه داشته باشه. اما در مورد برجام هم اشاره میکنه، میگه که هیچ امکانی وجود نداره که برجام دوباره احیا بشه، گرچه میگه این یک تصمیم کاملا بی‌ملاحظه از طرف دولت ترامپ بود که از برجام خارج شد که حالا عواقبش افتاده گردن دولت بایدن. ولی از طرف دیگه احتمال این میره که در کنار این که دارن درباره تبادل زندانیان مذاکره میکنن، مذاکرات دیگه‌ای هم وجود داشته باشه درباره مسئله برنامه هسته‌ای و شاید این که یک برنامه رسمی تری رو مانند برجام رو ما در آینده در پیش خودمون داشته باشیم. جواب‌هاشون هم معمولا خیلی دیپلماتیک هست دیگه، نمیگن که در مورد برنامه موشک
موشکی یا هسته‌ای هیچ حرفی نزدیم. میگم اصلا برجام احیا نخواهد شد، یا الان در مورد برجام داریم صحبت نمی‌کنیم، ولی در مورد اینکه آیا در بین این مذاکرات اشاره‌ای مثلا به برنامه هسته‌ای یا موشکی ایران شده یا نه، خیلی جواب‌های روشنی نمیدن. آره، اصلا جواب‌ها خیلی واضح نیست. در یک حاله از ابهام صحبت میشه. حتی تحلیل‌ها هم تو همین حاله از ابهام. مثلا میگه که خب حتی همه دموکرات‌ها هم با این مسئله موافق نیستن. اگر موافق نیستن اما به همون اندازه مخالفت شدید خودشون رو هم اعلام نمی‌کنن. تنها کسانی که شدیداً مخالفتشون رو اعلام کردن با این توافق‌ها خب بعضی سناتورهای جمهوری‌خواه بودن. میگه مثلا تام کاتن گفته که من از آزادی این گروگان‌های آمریکایی و بازگشتشون به خونه استقبال می‌کنم، اما واقعاً اینو باید درک بکنیم که این 6 میلیارد دلار ممکنه بره به دست آیت الله‌ها برسه که اونها رو تشویق می‌کنه که گروگان‌های بیشتری رو بگیرن و همچنین اونها رو تشویق می‌کنه که بتونن به نیروهای آمریکایی در منطقه بیشتر حمله بکنن. ممنونم از تو. راضی دانش، همکارم اینجا روبروی وزارت خارجه آمریکا در مرکز واشنگتن دی سی. در ادامه در مورد همین موضوع پیشتر با گابریل نورونها مشاور پیشین وزارت خارجه آمریکا صحبت کردم و به طور خاص در مورد پرونده آقای دلیلی ازش پرسیدم چطور ممکنه که بعد از این همه سال هنوز ایالات متحده ارزیابی دقیقی در مورد وضعیت او نداره. خب واقعا عجیبه که اونا هنوز جزئیات پرونده رو ندارن. اونا سالها وقت داشتن تا بررسی کنن و تصمیم رسمی بگیرن. اگر بعد از این همه سال نتونستن دلایل دستگیری آقای دلیلی رو بفهمن، باید در یک نامه رسمی اعلام کنن که چه مشکلی وجود داشته که این همه سال این قضیه طول کشیده. اونا هیچ دلیلی ارائه ندادن که چرا فکر میکنن احتمال داره آقای شهاب دلیلی برای اتهامات درستی بازداشت شده باشه. اگه او واقعاً با ایالات متحده همکاری کرده باشه، آمریکا باید حتی با قدرت بیشتری برای آزادی او تلاش کنه. اگر هم به غلط بازداشت شده باشه، باید با بقیه زندانیا به خونه برگرده. اگه ما داریم به ایران این مقدار پول میدیم، کمترین کاری که باید انجام بدیم اینه که خروج همه آمریکایی‌ها رو تضمین کنیم. باید به یاد داشته باشیم که بیشتر این افراد بر اساس اتهامات ساختگی متهم شدن. به عنوان مثال مراد تاهباز به اتهام جاسوسی علیه جمهوری اسلامی متهم شده، در حالی که فقط در حال فیلمبرداری از طبیعت بوده و تمام مجوزها رو داشته. برخی از افراد دیگه در غیاب دادرسی عادلانه محاکمه شدند. اونها حتی حق دفاع از خودشون رو نداشتن. بنابراین همه موارد دادگاهی که جمهوری اسلامی تشکیل داده نقض اصول عدالته. هیچ گونه روند قانونی واقعی در اینجا وجود نداره. پرداخت این 6 میلیارد دلار یعنی باجدهی به ایران. اهمیتی نداره که ما اسم اونو چی میذاریم. دولت ایران این موضوع رو علنا اعلام کرده که اگه ما بتونیم گروگان بگیریم، میلیاردها دلار از ایالات متحده دریافت خواهیم کرد و این یک مهر تایید بر اینکه این تاکتیک کار میکنه. از نظر اینکه آیا این مبلغ برای غذا و دارو خواهد بود یا نه، مسئله اینجاست که شاید اونها در ابتدا این مبلغ رو خرج غذا و دارو بکنن، اما میتونن خیلی سریع این داروها رو تو بازارهای خارجی یا حتی داخل کشور بفروشن و بعد از اون درآمدها رو برای هر چیز دیگه‌ای که میخوان استفاده کنن، برای فعالیت‌های تروریستی یا حتی ساخت پهپاد برای کمک به روسیه. آمریکا شاید با این 6 میلیارد دلار 5 شهروندش رو آزاد میکنه، اما باید بدون این اقدام در نهایت گریبان آمریکا رو میگیره و صدها آمریکایی در نتیجه فعالیت‌های تروریستی ایران کشته میشن. این مسئله حتی میتونه صدها ایرانی رو در تظاهرات بعدی که در ایران رخ میده به خطر بندازه و بکشه. بنابراین هیچ راهی وجود نداره که مطمئن باشیم این پول جهت اقدامات انسان دوستانه خرج میشه. واقعا به نظر من برعکس این امر اتفاق میفته. من با تعدادی از اعضای کنگره و کارکنان اونها که در حال بررسی این مسئله هستند در تماس بودم. کنگره باید بر روی جزئیات این توافق نظارت داشته باشه. خیلی عجیبه که این همه مسئله همه با هم دارن اتفاق میافتن. ایران همزمان با یک توافق گروگان‌ها رو آزاد میکنه، به طور ناگهانی فرایند غنیسازی هسته‌ای خودش رو متوقف میکنه. همزمان قرار 6 میلیارد دلار از کره جنوبی و تقریباً 3 میلیارد دلار از عراق دریافت کنه. اگر دولت آمریکا ادعا کنه که این اتفاقات تصادفی هستند، واقعاً گمراه کننده است. این همون چیزیه که اعضای کنگره به صراحت به من گفتن که دولت بایدن با مردم شفاف نیست. گابریل نورونها بود، مشاور پیشین وزارت خارجه آمریکا در دولت قبلی، دولت آقای ترامپ. همطور که میدونید علاوه بر آقای دلیلی، سرنوشت یک ایرانی مقیم آمریکایی دیگر هم یعنی جمشید شارمهد هم در حاله از ابهام هست. دختر او غزاله شارمهد در
چند ماه گذشته به شدت در حال مذاکره بوده برای آزاد کردن پدرش در همین توافق احتمالی بین ایران و آمریکا. دیروز با او هم صحبتی داشتم. خانم شارمت معتقده که این توافق با ایران نه انسان دوستانه بلکه باجدهی به جمهوری اسلامیه. کدوم کشوری میاد انقدر بخواد از وظیفه خودش بندازه کنار و بگه ما وظیفه اینجا نداریم؟ اینجا دارن قانون رو میشکنن. قانون داره این کشور. قانون لونسلا میگه نه تنها اونایی که سیتیزن آمریکا هستن، اونایی که رزیدنت هم هستن جزو هاستیجای آمریکایی حساب میشه و دولت مجبور هستش بر اساس این قانون اونا رو هم بذاره تو این دوران، اینا رو هم بتونه از تو ایران بیاره بیرون. وقتی نمیخواد و انقدر با پررویی میاد میگه نه اینا نیستند، قانون خودشو میشکنه، این چی بهمون نشون میده؟ نشون میده که این معامله‌ای که داره میشه درباره گروگان‌ها نیستش، درباره این نیستش که جون پدر من و جون گروگان‌ها رو نجات بدن. وگرنه پدر من که حکم اعدام رو داره و اگه الان نیارنش بیرون میتونه کشته بشه، اونم نجاتش میدن. همچنان نشریه پولیتیکو گفته رویکرد واشنگتن در قبال جمهوری اسلامی یادآور توافق هسته‌ای سال 2005 در دوران رئیس جمهوری قبلی اوباماست. پولیتیکو میگه در حالی که باید به کارزار فشار حداکثری به سبک ترامپ برای آوردن آمریکایی‌ها به خانه روی آورد. پولیتیکو همچنان میگه که تهران بیشتر این 6 میلیارد دلار رو برای انجام حملات به گفته اونها تروریستی و هدف قرار دادن نیروهای آمریکایی در منطقه استفاده میکنه. بیننده پوشش ویژه ما هستید از روبروی وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی. امید معماریان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، نمیدونم صحبت‌های دیروز وزارت خارجه آمریکا برنامه‌ریزی شده بود یا بدون برنامه‌ریزی بود، اما می‌بینیم که در این کمتر از 24 ساعتی که گذشته واکنش بسیار زیاد بوده به اون. بسیار حساسی هست، به خصوص بعد از تظاهرات ماه شهریور ماه که تبدیل شد به یک جنبش مردمی سراسری در سراسر کشور. به هر حال چشم‌های زیادی روی عملکرد دولت آمریکا است نسبت به ایران و هر نوع آسانگیری به رژیم جمهوری اسلامی رو در واقع مردم بر نمیتابن و براشون سخت هستش که ببینن در شرایطی که مردم ایران دارن زجر میکشن، با سرکوب مواجه هستن، با مشکلاتی زیاد مواجه هستن طرف حکومت، اون حکومت دولت آمریکا هم بخواد بر اونها آسون بگیره، براشون پول در اختیارشون بذاره و به هر حال موانعی که پیش روشون داره رو کم. ولی من صحبت‌های قبلی هم گوش می‌کردم. اینجا فقط می‌خوام این نکته رو بگم که ببینید ما واقعا با دو تا مسئله جدا از هم سر و کار داریم. یک مسئله این هستش که به هر حال جمهوری اسلامی موضوع گروگانگیری رو کرده به یکی از ابزارهای تبدیل کرده به یکی از ابزارهای سیاست خارجی خودش و مقامات جمهوری اسلامی هم بارها اشاره کردن به اینکه ما چند نفر رو میگیریم و چند میلیارد دلار آزاد میکنیم. این یک کار راهزنی هست، این یک کار مافیایی هست، این کار تبهکاری هست. شنی‌ترین کاری هستش که میتونه یک حکومتی که مستقر هست بکنه برای اینکه بخواد که اهداف سیاست خارجی خود جلو ببره. این مسئله کلی هستش که به هر حال به نظر من در سالهای گذشته کشورهای غربی کوتاهی بسیار بزرگی کردن که با این مسئله به طور خاص مواجه بشن و به دولت جمهوری اسلامی پیام رو بدن که اگر با شهروندانشون بخوان همچین کاری بکنن که مثلا بازداشتشون بکنن به بهانه‌های مختلف و بخوان که در قبالش مثلا مذاکره کنن و پول بگیرن، اینها براشون مجازات‌های مختلفی در نظر بگیرن. اینو واقعا ترتیباتش رو در نظر نگرفتن و جمهوری اسلامی در طی سال‌های گذشته به این مسئله ادامه داده. این مسئله است که به نظر من همین الانم به قول معروف دیروزم دیر بوده. این مسئله هستش که باید کشور اروپایی، آمریکا بهش بپردازن و جداگونه. ولی مسئله دیگه این هستش که به هر حال چند نفر در حال حاضر در یک کشور دیگه هستن و گروگان هستن، زندانی هستن، بعضیشون 5 سال 6 سال زندان بودن و دولت آمریکا دولتی است که برای شهرونده خودش ارزش قائل هست، برای جانشون، برای زندگیشون، برای خانواده‌هاشون، برای افکار عمومی، برای رسانه‌ها، برای جامعه مدنی، براش برخلاف دولت جمهوری اسلامی برای شهرونداش ارزش قائل
قائل هست و از همه اهرم‌هایی که داره استفاده میکنه که بتونه اونها رو به آغوش خانواده‌هاشون برگردونه. کمان که در مورد بازیکن بسکتبال آمریکایی هم این کارو کردن با روسیه و یک دلال اسلحه رو آزاد کردن که بسیار آدم بدنامی هم بودش، در جای دیگه هم این کارو کردن و میخوام بگم که دو مسئله از هم جدا هستن و اگر بخوام اینا با هم قاطی بکنیم به نظر من این خود کار دشوار میشه فهم این ماجرا. در مورد اولیش هم قطعاً باید که به نظر من مکانیزمایی باشه که جمهوری اسلامی پیام رو بگیره که واقعا دفعه دیگه که بخواد یه نفر رو دستگیر بکنه بدونه که تبعاتش بسیار زیاد هست. احتمالا متوجه شدید بیژن کیان هم از چهره‌های سرشناس جمهوری خواه ایرانی تبار به ما پیوسته. آقای کیان، به هر حال بحث پیچیده‌ای هست. هر دو طرف بحث رو در نه تنها این برنامه، در برنامه‌های دیگر هم شنیدیم. حرف از این هستش که بالاخره 5 تا شهروند آمریکا در خاک یک کشور متخاصم مثل جمهوری اسلامی در بازداشتن، بعضیشون برای مدت بسیار طولانی و اهرم‌های زیادی هم در خلأ روابط دیپلماتیک وجود نداره، به جز مثلا همین آزاد کردن پول‌های بلوکه شده خود جمهوری اسلامی. از طرف دیگه مخالفان که گمان می‌کنم احتمالاً شما هم یکی از اونها باشید، میگن که چنین کاری باجدهی به جمهوری اسلامی هست و تشویق بیشتر این حکومت برای گروگانگیری‌های مشابه. بله، شما به درستی و به دقت با سلام به دوست محترم آقای معماریان و شما بینندگان، شما به درستی اون چیزی رو که من میخواستم بگم تکرار کردید. ولی فرداد و بینندگان محترم، یک مسئله دیگری هست که این روزا شاید بپرسن که این آقای بیژن کیان چرا انقدر اصرار داره که بگوید که ایران، جمهوری اسلامی در ایران دسترسی به این پولها نخواهد داشت. چرا؟ به این دلیل که امروز اگر به سخنان آقای بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا توجه کنیم، تکرار میکنه دولت جمهوری اسلامی دسترسی به این پولها نخواهد داشت، ولی بقیهش رو نمیگه. اون بقیهش اینه که تا وقتی که تحریم ها به جای خودشان هستند، دسترسی به این پولها و اجرای عملیات بانکی غیر ممکنه. آقای بلینکن هم بارها اینو تکرار میکنه. حالا چرا من هم اینو هی تکرار میکنم؟ به این دلیل هستش که اصولا این سیاست باجدهی مخالف مسببه های شورای امنیت ملی آمریکاست. یعنی در طول سالها از زمان آقای ریگن تا حالا مرتب سیاست کلی آمریکا در قبال گروگانگیری این بوده که باج نده و این مسبب است. در ضمن قانون هم در لیوینسون اکت آمده وقتی در سال 2015 آقای اوباما تغییر دادن این سیاست گذاری رو، این سیاست گذاری مسببه شورای امنیت ملی به صورت قانون در اومد به عنوان لیوینسون اکت. بنابراین این کار غیر قانونی، نادرسته. این دیپلماسی بسیار نادرستی است برای اینکه وزارت خارجه آمریکا امروز به هر دلیلی، نمیدونم، سوال بسیار زیاده فرداد و بینندگان محترم، اتفاقات دیگری در وزارت خارجه افتاده که امروز راجبش صحبت نمیشه چون هنوز پرونده در حال بررسیه. باید ببینیم چه اتفاقی افتاده که امروز در آستانه سال انتخابات دولت دموکرات چنین ریسک بزرگی رو میکنه که توجه نمیکنه به اولا قانونی بودن مسیر، دوم اینکه باج ندیم و سوم اینکه مردم ایران چه بازتابی میبینن اینجا. اونا چی میبینن؟ امروز صحبت در ذهن مردم ایران اینه که جمهوری اسلامی داره 6 میلیارد دلار پول میگیره. اینطور نیست. جمهوری اسلامی دسترسی به این پول نخواهد داشت. این صدا از داخل ایران هم آمده بیرون. آقای مرندی اینو گفته، دیگران هم گفتن. حالا یک روزنامه‌نگار محترم از تلویزیون الجزیره میگوید نه 6 میلیارد دلار نیست، 23 میلیارد دلاره که قراره باهاش غذا و دارو بخرن. 23 میلیارد دلار چجوری غذا و دارو بخرن؟ یکی باید این سوال بکنه که این 6 میلیارد دلار به فرض اینکه از کره خارج شد، لحظه ای که از کره خارج بشه مشمول کنترل هست یا نیست؟ آیا با توجه به حضور تحریم ها اصلا امکان داره برای جمهوری اسلامی که این پول رو خرج کنه؟ و عده‌ای ممکن است بگویند که بله این پول به صورت سپرده در بانک ها میمونه، دولت جمهوری اسلامی وام میگیره. نه، نمیتونه این کار بکنه چون اون هم مشمول تحریم های بانکی است. من خیلی نگرانم
که در آستانه سالگرد مهسا آقای بایدن داره میزنه اینه که این پولو برای استفاده از دارو و غذا و مسائل بشردوستانه میتونه استفاده بکنه که همین الان هم بر اساس تحریم‌های ایالات متحده استثناء هستن از تحریم‌ها. یعنی از زمان آقای ترامپ هم این پول‌ها در کره که نشسته بود میتونست خرج این مصارف بشه. اجازه بدید که مورد دیگر رو بگم، شاید مهم باشه که یاد بیاریم که در سال 2016 فکر می‌کنم که گزارش‌هایی که از خبرگزاری‌ها می‌آمد این که 100 میلیارد دلار در حقیقت باز خواهد شد. خب نگاه بکنید از 2016 تا الان چقدر از این پول‌ها در حقیقت در اختیار جمهوری اسلامی قرار گرفته. ببینید در سالگرد مهسا هستیم، مردم منتظر هستند که ببینن که واقعا آیا آمریکا به طور اخص و اروپا به طور کلی دستش رو از پشت نهاد جمهوری اسلامی برمی‌داره یا نه. و این خبرهایی است که استفاده بسیار تبلیغاتی به مردم حق دارن. اونایی که میگن اگر این پول حتی اگر دسترسی هم پیدا نکنه جمهوری اسلامی بهش، اسباب تبلیغات مثبت براش میشه که مردم بگوین نه اینا آمریکا پشتشون هستن و رفتنی نیستند و ما هم بایستی برگردیم به خانه ها. البته خبر خوب اینه که مردم دیگه باور نمیکنند. نگاه کنید به نرخ ارز دلار در ایران که هیچ تغییری نکرده، ماه‌هاست که در همون 50,000 تومان مونده و این خبر هیچ تأثیری روش نذاشته. بنابراین من فکر میکنم که مردم آگاه ایران هیچ نیازی به این تحلیل من هم ندارن، حواسشون بسیار جمع هست. فقط رسانه‌ها کمک کنن که اون بخش از خبر گم نشه در اینجا. فرداد و بینندگان محترم، ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی و امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان، با ما بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از روبروی وزارت خارجه آمریکا، جایی که خانواده دلیلی مدتی است در اعتراض و اعتصاب هستند و از دولت آمریکا میخوان که اقدامات بیشتری برای آزادسازی پدر اونها انجام بده. میدونید که یک شهروند ایرانی تبار دیگر، جمشید شارمهد، هم مدت‌هاست که در ایران در بازداشت هست. وزارت خارجه آمریکا در مورد او گفته که این موضوع مربوط به دولت آلمان میشه چون اون شهروندی آلمان رو داره. در مورد آقای دلیلی هم گفتن که تحقیقات و بازرسی ها همچنان ادامه داره، ولی هنوز این رو نتونستن به این ارزیابی برسن که او بدون دلیل موجه در ایران بازداشت هست. پوشش ویژه بخش اول برنامه 24 به پایان میرسه، اما تا دقایق دیگر در بخش دوم از همینجا روبروی وزارت خارجه آمریکا با شما خواهیم بود.